تشکیل حزب وحدت را به پای اکمال رساندند. در اولین تعیینات حزب وحدت ایشان به عنوان مسئول کمیته سیاسی مقرر شدند. اولین کاری که ایشان انجام دادند تمام احزاب و سازمان‌های قبلی را منحل اعلام نموده و در سرتاسر خزارستان پیام‌های وحدت آفرین حزب وحدت را پخش و به دنبال آن هیئاتی را جهت اضمحلال قرارگاه‌های نظامی سازمان‌ها و احزاب منحل اعزام داشته و در عوض واحدهای اداری ولایات و ولسوالی‌های زمان سابق را جهت بهبود اوضاع به اضافه یک تعداد ولسوالی‌های جدید تأسیس و فعال نمودند. پس از آن زمان دیگر سرتاسر خزارستان در سرتاسر خزارستان خبری از قرارگاه‌های نظامی و یا افراد مسلح غیر مسئول در بازارها نبود. امنیت در سرتاسر خزارستان به طور 100% تامین گردید. میزان سال 1369 هیئت بلندپایه از سوی جمهوری اسلامی ایران به سرپرستی آقای ابراهیمی قائم مقام آیت الله خامنه‌ای به مقامیان آمدند. در طی نشست رسمی که بین اعضای شورای مرکزی و هیئت ایرانی در مقر شورای مرکزی حزب وحدت انجام یافت، نخست آقای ابراهیمی سلام‌ها و پیام‌های مقامات ایرانی را قرائت کردند. سپس شروع کرد و قرائت یک گزارشی که خلاصه آن چنین بود: برادران افغان، ما از اینکه خبر تشکیل حزب وحدت را شنیدیم یک هفته و وقتی قضایا را از طریق منابع مؤثر پیگیری کردیم برای ما ثابت شد که متاسفانه برادران ما فریب دکتر نجیب را خورده و با توانی دکتر نجیب یک حزب جدید را تشکیل دادند. ما باید بگوییم که خدای نخواسته این موضوع آبروی جهادی شما را زیر سوال میبرد و گذشته از آن تمام رهبرانتان که در ایران هستند با این حرکت شما کاملا مخالفند و الی آخر. در جواب آقای اکبری که در آن زمان رئیس شورای مرکزی حزب وحدت بود گفت: جناب آقای ابراهیمی، اولا باید برایتان عرض کنم که این گزارشی که شما دریافت کرده اید اشتباه است. دوما جمله کسانی که اینجا در مقابلتان نشسته اند بزرگان و رهبران واقعی جهاد هستند و ما با توجه به خواست مردم خود حرکت کردیم. در اینجا ما به قدر کافی همدیگر را اذیت کرده بودیم. دیگر نمیخواهیم در ملک ما برادرکشی صورت گیرد. آقای ابراهیمی رو با آقای اکبری کرد و گفت: آقای اکبری، حضرت آیت الله محقق که این وحدت را قبول ندارند، بلند شما با کدام جرأت و صلاحیت پاسداران جهاد را منحل کرده اید؟ آقای اکبری که تقریبا یک هفته پیش یک نامه ای را از حضرت آیت الله محقق دریافت کرده بود و آقای ابراهیمی نشان داد که در آن تاکید شده بود که به هر قیمتی که شده وحدتتان را حفظ کنید و به هیچ وجه نگذارید که کسی وحدت شما را خدشه‌دار کند و برگشتن به گروه‌های قبلی گناه است و الی آخر. بعد آقای ابراهیمی رو به طرف استاد شهید کرده پرسید: آقای مزاری، شما در اساسنامه سازمانتان آورده اید که هیچ قدرتی نمیتواند سازمان را منحل کند. آنگاه شما چگونه به خود جرأت میدهید که انحلال سازمان را اعلام کنید؟ ایشان در جواب گفتند: همانهایی که سازمان را تشکیل داده‌اند حق انحلالش را هم دارند و الا درست است که هیچ قدرتی حق منحل کردنش را نداشت. آنگاه آقای ابراهیمی رو به طرف آقای هادی کرده پرسید که آقای هادی، جناب آقای محسنی که در مسجد گوهرشاد شهید مشهد مقدس سخنرانی داشتند این وحدت را رد کرده است. ایشان که رهبر حزب وحدت حزب حرکت می باشد. آقای هادی در جواب گفت: این یک بهتان است. با مجرد شنیدن این جمله آقای ابراهیمی و هیئت همراه قهر کرده و جلسه را ترک نمودند و میگفتند که به نماینده رهبری توهین صورت گرفته. اما فردای آن روز دوباره جلسه دایر شد. روحیه جلسه مثل روز قبل بود. از دیگران هم عین حرفها را شنیدند که دیروز شنیده بودند. بالاخره در ختم جلسه گفتند: حالا ما یقین کردیم که این وحدت مال خود شماست و الی آخر. و در آخر قول دادم که به مجرد رسیدن به زاهدان از طریق بخش دلیل و پشتو اراده زاهدان موجودیت حزب وحدت را اعلام می‌کنیم. اما برعکس متواتر خبرهایی از فعالیت‌های شورای ائتلاف که نمایندگی از گروه‌های منحله قبلی می‌کردند را پخش نموده و آنها را بیشتر از پیش حمایت می‌کردند. در حالی که در هزارجات تنها حزب قانونی همان حزب وحدت به شمار می‌آمد، در ایران گروه‌های منحله قبلی هنوز هم به طور منظم و با قوت قبلی به فعالیت‌هایشان ادامه می‌دادند. چه حتی به نام شورای ائتلاف در جلسات پاکستان و کجاها نیز شرکت می‌کردند. در مجموع اوضاع طوری شده بود که آنهایی که در داخل بودند فکر می‌کردند که شورای ائتلاف خلاف اراده مردم
و با پشتیبانی اشخاص بیگانگان گام برمی‌دارند. اما در ایران و پاکستان همان شایعاتی در بین مهاجرین پخش شده بود که در داخل بین مجاهدین و دولت تفاهم صورت گرفته و بر اساس پیشنهادات دولت حزب وحدت به وجود آمده است. یعنی یک ائتلاف بزرگ بین مجاهدین و دکتر نجیب به وجود آمده است که قطعا این موضوع را یک خیانت بزرگ به آرمان جهاد فکر می‌کردند. اینجا بود که حزب وحدت برای خنثی کردن توطئه‌ها گام‌های عملی را برداشت. استاد شهید عبدالعلی مزاری مسئول کمیته سیاسی، استاد شهید صادقی نیلی مسئول کمیته نظامی و سید هادی عضو شورای مرکزی وظیفه یافتند که جهت تبلیغ مواضع حزب وحدت و اعلام انحلال کامل احزاب و سازمان‌های قبلی و نیز برچیدن نمایندگی‌های سازمان‌های منحله و تأسیس دفاتر نمایندگی‌های حزب وحدت اسلامی در خارج از کشور یعنی پاکستان و ایران سفر کنند. هیئت مذکور در زمستان سال 1369 وارد ایران شده با وجود کارشکنی‌های زیاد موفق شدند که دفاتر حزب وحدت را تأسیس و مواضع حزب را به مهاجرین مقیم ایران تشریح نمودند. هیئت مذکور با استقبال گرم از سوی مهاجرین پذیرایی شدند. اما قضیه آقای محسنی تقریبا درست بود، با فرق اینکه وحدت را رد نکرده بودند اما شروطی داشت که آن هم پذیرفته شد. ایشان در اول موافقت کرده بودند اما بعدها شروط دیگری را هم مطرح کردند، باز هم پذیرفته شد اما با آن هم در پروسه وحدت نپیوستند و آقای هادی هم در کنارشان ماندگار شد. در بهار سال 1370 شهید مزاری و شهید صادقی عازم کشور بودند. در حین برگشت مورد تهدید قرار گرفتند که در نتیجه هر دو تصمیم گرفتند که به صورت انفرادی از هر طریقی که میتوانند به وطن برگردند. استاد شهید صادقی نیلی با تغییر قیافه از راه پاکستان به وطن برگشتند. پس از چند ماه سپری نمودن در کنار فامیل توسط افراد ناشناس همراه با یک پسر 3 ساله‌اش به شهادت رسیدند. بعد معلوم گردید که توسط یکی از قماندانان قبلی خودش به نام خان محمد که تازه از ایران برگشته بود به شهادت رسیده بود. اما استاد شهید مزاری که می‌خواستند از طریق هرات برگردند در مسیر راه با کمین مواجه شده دوباره به ایران برگشتند. بار دیگر از راه فرا عازم کشور شدند که باز هم با کمین مواجه شدند، اما این بار از همانجا تغییر مسیر داده از راه هلمند خودشان را به وطن رساندند. پس از برگشت موفقانه ایشان، شورای مرکزی حزب وحدت ایشان را به افتخار خدمات ارزنده ایشان در اولین کنگره حزب وحدت به حیث رئیس شورای مرکزی برگزیدند. شورای مرکزی به این باور رسیده بودند که یک گام وسیع را در عرصه وحدت قومی چه در داخل و چه در خارج از کشور با موفقیت تمام به پیش رفته است، اما این گام اول و شروع کار بود. لذا پس از بحث و بررسی کامل در مورد چگونگی رسیدن به وحدت ملی که زمینه ساز یک حکومت ملی و اسلامی گردد که در آن تمام اقوام و اقشار ملت بر اساس لیاقت، درایت و به تناسب شعاع وجودیش حضور داشته باشد، گام‌های تازه‌ای برداشت. تعداد کثیر از اعضای شورای مرکزی، علما و قماندانان جهادی به اساس فیصله شورای مرکزی و تحت هدایت مستقیم ایشان برای ابلاغ مواضع حزب وحدت و نیز بحث و مذاکره روی مسائل سیاسی کشور و تحکیم وحدت ملی به سبب‌های مختلف اعزام شدند. شخص خودم به عنوان معاون سیاسی شورای ولایتی پروان همراه با معاونین نظامی و اطلاعات مأموریت یافتم تا به دره‌های قربان و پنجشیر رفته با رئیس جلیل مسئول عمومی حزب اسلامی در قربان و احمد شاه مسعود امیر عمومی پنجشیر پیرامون مأموریت محاوله صحبت و مذاکره نماییم. وقتی ما با رئیس جلیل و قماندانان قربان وارد مذاکره شدیم و مواضع حزب وحدت را بیان کردیم، ضمن اظهار خوشبینی از مواضع حزب وحدت استقبال کردند. ما به سفر خود به طرف پنجشیر ادامه دادیم. در آنجا با احمد شاه مسعود، دکتر عبدالرحمن و فهیم به مذاکره نشستیم و مواضع حزب وحدت را تشریح نموده خواهان هماهنگی در تمام سطوح در کلیه جبهات مربوط شورای نظار با حزب وحدت شدیم. آنها هم یک تشریح از وضعیت سیاسی به طور کل و اوضاع پروان به طور خاص کردند. نیز خواستهایشان را مطرح کردند. آن وقت چنان به نظر می رسید که خواستها و تحلیل‌های ما بسیار به هم نزدیک است و در آخر فیصله شد که یک هیئت بلندپایه از سوی شورای نظار همراه ما به در ترکمن بیایند تا هم بتوانند وضعیت جدید ما را از نزدیک مطالعه نموده و نیز با مقامات حزب وحدت از نزدیک صحبت کنند. هیئت‌هایی که به سمت شمال اعزام شده بودند نیز با دست پر برگشتند.